شرمنده از این همه روسیاهی، روشونه هم بار گناه آوردم، یه کوله بار اشتباه آوردم، کسی به دادم نرسید خدایا، بازم به لطف تو پناه آوردم، دست نوازش به سرم کشیدی، اومدی و به داد من رسیدی، یه جوری اومدی بازم سراغم، انگار گناههای منو ندیدی. چی اومده سرم ببین دیگه نمیشه باورم، تو به شکستم و حواسمم نبود نوکرم، برس به داد من چی اومده سرم، شرمنده از این همه روسیاهی، برام بسه فقط یه نیم نگاهی، از همه جا بریدم و شکستم، غریب و خسته اومدم الهی، خیلی بدم خیلی، ولی خدایا این شب قدر اولی، خدایا میخوام بیام قسم بدم که این بار منو ببخش جان علی، خدا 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 خدا، اگه رهام کنی برم کجا، بیا و خط بزن، گناهمو به حق مرتضی، با بنده بده دوباره راه